سلام رفقا، حالتون چطور است؟ دارم خوش اومدید بچه ها به یه بازی جدید از روبلاکس که قرار یه ساعت تستش کنیم و بهش نمره بدیم طبق روال این چنل. و نظرتون در مورد این کاراکتر بگی، خیلی باحاله. گفتم من که چهره‌مو فعلا نذاشتم، اینو بذاریم. بله بریم سراغ ویدیو برای بچه. Let's go. Accept pain. No pain. Those who do not know pain will never understand true peace. And now, this world shall know pain. Almighty push. اوکی آقا، اینجا نوشته 1.5 برابر مانی بوست بهم میده به مدت 10 دقیقه. کامبک ترو فور 10 دقیقه مانی بوست. نمیدونم، نتونستم کامل بخونمش. اوکی، باید از برج، این برج اسمش چی بود یادم رفته، برج ایفل. بعد بچه من داشتم یه کانتو احساسم اسقر و اسگر نوشتم، الان من اسگرم، اسقر نیستم. اوکی باید اینو بریم بالا دیگه. آره چقدرم سریعیم به نازم. دوتا باشی اینو نگاه چه داره میره این گیف. او ایول بده. خب اینترنت بده نمیده. 15 تا اورا 15 تا نگاه چه کندم. حالا دیگه فکر کنم باید بپرم. آها ماشاءالله. بیا لید چه کاری داشت میکرد تو فکر. اوکی آها، اینجا الان باید بال بخرم. آقا از اونجایی که به حساب چی بهتون بگم، اینترنت خیلی بد بود و لگ بود و گفتم دیگه چه کاری هی بذارم، چون یه 3-4 تا بال خریدم تو همین راه، کار خاصی نکردم. یه 3-4 تا بال خریدم و اینا، نت اینقدر بد بود واقعا ویدیو بد در اومد. سر همین داستان دیگه گفتم ویدیو رو اینجاش کلا کات کنم، بریم جایی که نت خوب شد و ببینیم. بوس بهتون. خب آقا این اومد، ولی چون ما نتمون پرید و اینا اون پولای بهم داده حساب نشد. اون اسپید بوست و سکه هم که بهم داده بود رفت. بکنیم برابر سکه بیشتر میداد. الان هیچ مثلا کنتر شد سکه دادنشون رفت به این داشاره. الان بریم بالا ببینیم کلا چی کارا میکنه. این وایو میگه بزن، من نمیفهمم این چی. آره یک نکن با دسته میگه بی بایستا با دسته. وای میشه مثلثه. آره با دسته اینو باید بازی کرد. اوکی من دست رو برداشتم. اوکی بریم اینجا بالا. اولا میشه خوبه. چقدر من ناراحتم جدی، رفت تو پاچم آخه. اوکی بذار این الان چی میده. این الان اینم از اول شد. خدا اینو آمریکا یو اس ای فرانک. ای 5 دقیقه رو میده این، باز خوبه. او چی اینو دیدین چه سری رفت. بعد من موندم ما بریم بالا بازی تمومه یا نه، مثلا ادامه داره. به احتمال خیلی زیاد ادامه داره دیگه. آها این که میگه بره بالا خودش هم بفره پولیه. این کثافتم چقدر هست. 200 تا روباکس. بیا برو گم شو. و تریپل تی هم داره. تون سهور نه تون سهور بود تریپل تی. خب بپریم. اوکی سی 50 کی میخوام اگه اشتباه نکنم، برای اون 50 کی میخواستم. بذار یه نگاه بکنم ببینم چقدر میخوام. دقیقه 42 کی دارم. چه خوشگل شد بالا. بچه یه بال برم جدی، برای این اکانت یه اسکین درست حسابی بخرم. نمیده یا اول سرعت رو همون شد تا تنش میره. بذار این ببینم این کلیک اوتورانش رو کیبورد کدومه. نه استفاده پریدم. ایول چه خیلی خفنه بچه، اصلا کار نمیکنه کلیدش اصلا رو کیبورد. فکر نکنه رو اف هم که نیست. نه چه گوهی خوردم. نه رو اف هم که نیست. پس نه دیگه نیست. همینو باید بریم. اوکی دسته که هست با دسته بدبخت. یعنی آقا یعنی سوال تر دسته نداشته باشه نمیتونه این کارو بکنه. نه دیگه حتما. ایول اینم گرفتیم. ولی سکه بیشتر بهمون میده. سرعت سکه رو نگاه تا 5 دقیقه سکه‌مون 1.5 برابر حساب میشه. 2 برابر میکرد. ولی همینم راضیم. و اینکه این دوتا ریرن. این اپیکه خوبه. اپیک بهتره. یه چند دقیقه دیگه اپیک دیگه بهم میده. 3 دقیقه دیگه یه دونه اپیک دیگه بهم میده. عالیه.
سرعت رو نگاه دارم میرم. what the fuck. بذاری من صدای بازی رو نه نیست. بچه رسیدم آقا، رسیدیم آخرش. بذاری من خاموشش کنم. صدا بازی رو کم کردم کپی رایت نخوریم بچه، باور کنین من حوصله کپی رایت خوردن ندارم دوباره. اوکی داریم میرسیم ولی کند داریم پیش میریم، ولی میدونم برسیم. اینو نگاه چه سری داره میاد. نه اومد رد کرد، منم نمیبینم چرا بخیل دیده نمیشه وقتی از کنار رد میشه. اوکی رسیدیم. اورا رسیدیم آخر. چه سری رسیدیم آخرش، بود خیلی سری پیش رفت. اوکی اومدیم اینجا. داشت تو کی خب به باگت بهم داد. what the fuck. یک وین. حالا با بپرم پایین. خب یه وین بیشه دارم میخوره دقیقا. میشه بدونم. او مرگ. با یه آهنگ تو 87 کی دارم. یعنی یه دونه وینه بیشه دردم میخوری سوال. تلپورت گذاریم. جهان ها مختلف داره، مثلا 2 تا وین بگیرم میتونم برم جهان بعدی. 20 تا دوباره بعدیش 150 تا آخرین جهانش چند تا وین میخواد. چند تا من میگم وین ولی کاپ در است. چند تا کاپ میخواد. کیو ای اینو چیه خیلی زیاد میشه. اوکی ولی میشه گرفت جهاناش. پس اینجوری هم گرفتم. ما بیا اینجا یه دونه دیگه آره بزن. به چی میده؟ ایمورتال خوبه. مگه میشه باید باشه. 320 تا سکه میده بنازم. موجوی عالیه، خوب نیست. 98 کی بال بعدی من میخواد یه بار برم پایین بیام. 90 چه اینو دیدین یهو تلپورت شد الانم به سمت بالا. اوکی پولو نگاه چه what the fuck چه پولی دارم در میارم. یکی دیگه از اینا هم گرفتم. اوکی الان میتونم هر سه تا رو عالی شد. پولو نگاه 70 کی 90 کی واجی تو اینجا هم 100 کی بناز. آجی تمام میلیارده مولتی تریل بیلیاردر من شدم. با کیبورد باید کلیک کنی روش با موس کیبوردی. اوکی دومین جامو گرفتی. الان میتونیم بریم جهان بعدی. ولی من میرسم دیگه این بارو چقدر خسته میشه. نه اصلا اون صورت قبلش پیش نمیرسی. 350,000 دلار هم در آوردیم. اوکی 2 تا وین بپر پایین. واجی بالایی نوش خوشگلم. وینگ صداش خیلی بالا. اوکی 360 کی گرفتم. حالا با بیام پیش این بالا رو نگاه تو جهان. این بالا یه 98 کی 325 کی بالا بعدی. این چیه؟ این شرط نمیدی 310 این 400 325 کی دادم. 325 کی دادم بابت یه بال. نه چه غلطی بودایی کردم. بذار یه دون دیگه از اینا بزنم. شانسم گرفت دفعه قبل. نه این دفعه دیگه شانسم نگرفت. اوکی یه بار بریم بالا ببینیم چطوریه. یه بار بریم شو. اولی فاک سرعت رو نگاه. بچه جدی چه سرعتی دارم پشمانم. نوشته فری گیف بعدی. اوکی 200 اینو میده. 10 دقیقه لاکی میده. 5% شانس هم بیشتر میکنه. این چیه؟ اینو واسه باگته که داد. باگته چی بودن نفهمیدم. نه این باگت هست. این چیکار میکنه؟ نفهمیدم چیکار کنه. فکر کنم پول بیشتری میگیریم. نه وای فکر کنم اتیش نکردم فروختمش بچه. فکر کنم ریدم. آره ریدم. این چی بود خوردم؟ فکر کنم پوشن بوست خوردم. آره پوشن بوست خوردم به مدت 5 دقیقه. اوکی من 4 تا 5 تا کاپ از اینجا در بیارم بهش میرم. اوکی برو بالا دوره. پوشن بوستر رو خوردم خیلی سریع. اپیک داد. اوکی یه 50 کی دیگه بزنم. یه 50 کی دیگه. یه 50 کی دیگه میزنم. 100 کی دادم. خوب بده. ایجاد میده. چیز بد داد. اوکی اینا رو به بهترینو بچین. الان خیلی بهتره. اوکی تلپورت ما رو بگیر و ببر. دوم اینجا نیویورک یو اس آی فلان. نمیدونم تو نیویورک باید. داداش این چه کار زشتی بود. اوکی حالا از اینجا باید برم بالا.
اینم 11 کیلومتره که فرقی نکرد. اوه چه کندم اینجا، ولی چه پولی داره میده. باشه خیلی سرعت ها کندتره ولی پولش چندین برابره. یو با چه کندم، ولی با این بال مالا و اینا باز این همه کندم. 1,000,000 پول دارم، خیلی پول میده ولی خب خیلی کندم. آها 1,500,000 میخوام برای، پس بالا یکی هن. اوکی بالا یکی هن ولی تخما اینجا گرونترن. تخم 25 میلیونن. واو اینجا خیلی همه چیز گرونتر. اوکی پس اینو میزنم برو. 1,000,000 پول. و چه خیلی پول میده ها، کار نداریم خیلی پول میده. اوکی من میپرم پایین میرم بال بعدیه رو میخوام سریعتر برم بالا. آره دیگه همینجا تو بال میخریم بچه‌ها که بتونیم زودتر بریم بالا. 105 1,500,000. اوکی بال 6 تایی هم بال بیارو گفتم چقدر خوشگلم یلا خریدم خودم. آها به صورت هم واقعا هیچ فرقی نکرده با حتی با این. بریم تا 3 میلیون رو میرم دیگه، تا 3-4 میلیون رو میرم اگه بتونم واقعا اگه بشه. اوکی 2 میلیون. اوکی 3 میلیون شد ببریم دیگه. اوکی اینم از 4 میلیون پول بنازم. با 4 میلیون حالا باید بیام اینجا و اینجا 30 میلیون میخواد. واو این خیلی دیگه پول میخواد. اوکی 25 میلیون این میخواد. پس من یک کار میکنم برمیگردم جا قبلیه و چیز میکنم. بذار برمیگردم جای قبلی که میشد اینجا، شروع میکنم از این تخم زدن. آره میام این تخم که 50 کی بود خب این الان ارزان دیگه. اوتو لژندری نهم لژندری. خب یه لژندری دیگه. اوتو دیلیت چرا؟ من لژندری رو میخواستم آقا، یعنی چی اوتو دیلیت؟ 13-14 17 متیکال بنازم که چرت پرت داد. اوکی الان من اینو بزنم بهترینا 4 کی میده. بذاریم الان ببینم اینو چقدر طول میکشه برم بالا با این بال مالا و اینایی که دارم. ایول اوکی بریم. باشه حوی چه برام الان چقدر میده. 1 میلیون بنازم. چقدر پول دارم در میارم جدی. 1 میلیون نگاه کنید 2 میلیون. تازه همه این اولیه دومی برای که خیلی بیشتر پول رو در بردن پولم. بذار اینو تا آخر برم ببینیم تو این چقدر در میارم. 3 میلیون 4 میلیون 6 میلیون 7 میلیون در بردم. آره تقریبا 7 میلیون. خوبه برای این تاور 7 میلیون عالی. خوبم نیست عالی. 10 میلیون پول دارم الان. بریم مکان بعدیه که بتونیم پول رو بیشتر در بیاریم. تلپو اوکی الان مطمئن باشی پول بیشتری میتونم در بیارم. اوکی برو بالا. آقا من میذارم این تا هر جایی که میتونه بره بالا، کاریشم ندارم. اوکی دیگه الان 10 میلیون در اون شو 11 میلیون. خیلی سرعتم کنده. بپریم دوباره از اول. اوکی عالی 30 میلیون میخوام برای بعدی. پس بنابراین برو بالا. حالا فعلا پول میخوایم. 10 میلیون شدیم و این چه رو کنسل. بریم با این. عالی بیا خودی میرقصه رو دوست دارم. این که میرقصه رو خیلی دوست دارم. 30 میلیون ملکی شدم. وای سیسی جونم ملکی شدم. ایوا سیسی بریم بالا. سیسی حاجی چقدر تأثیر نداشت واقعا، اصلا تأثیر نداشت. یعنی من یکیش تأثیری احساس نمی کنم. ولی بریم دیگه. فکر کنم بر بعدی حداقل 60-70 این چیه اینو بده. اوکی باکس رو کجا باید باز کنم؟ آها باکس و اوپن. یعنی چی میده؟ نون میده. من میگم نون طلایی داد. اما نون داد دیگه. ای خدا. اوکی اینو که دفعه قبل به چوخ دادم ولی الان بزنمش. 6% مانی میده. باره پول بیشتری میده هم. اوکی بعدی رو 3 دقیقه دیگه. بعدی هم 38 دقیقه. 2 برابر اسپیدش 300 روباکس بچه. اصلا بازیش خیلی گرونه ولی خب گرونیش اینجوری پی تو وینت میکنه. اوکی تا 20 میلیون تونستم بیام. تا قبلش مثلا تا 20 میلیون خیلی کم میومدم ولی الان تا 20 میلیون شد. خیلی خوب. بیا میرقص.
بذار ببینم بال بعدی چند میلیونه. بال بعدی چقدره؟ 72 میلیون. خوبه. اوکیه. من یه 25 میلیون در بیارم یه پیش این میزنم یه دونه. بریم. اوکی پریدیم پایین. آقا بریم یه دونه از اینا بزنیم. 25 میلیونه. بریم نداره. آها چی میده؟ میتیک دیگه. نه این میتیک چیه دیگه؟ مستریز ترو فلان میتیک من میگم آقا. ایول همون اول اینو دادم قرمز رو داده. من خیلی خوش شانسم برام. من خیلی خوش شانسم. 350 کی میده. 350 کی خیلی بچه. چقدر بچه تموم شد. بال بعدی رو خریدم. بال بعدیش هم الان میخرم. خیلی بچه خیلی پوله. خیلی پوله. من یه دونه دیگه میزنم. خیلی باش حال کردم. یه دیگه میزنم. اپیکش هم گرفتم. ایول یه دونه دیگه میزنم. شاید یه اپیک دیگه هم داد. ریره شد حالا عیب نداره. بازم الان دوباره خیلی بهتره. الان اینا رو بچینم ببینین همش رفت پای. بذار یه دور دیگه با اینا برم. چه خیلی تا اینجا اومدم 100 کی شد. 100 میلیون برازم بفرمایید. بریم بال بعدی رو بخریم. میلیاردر شدم. اوکی بال بعدی. حالت بال بعدیش الان میتونم برم بخرم. ای جانم. پس این بازیش جوری تا زمانی که اینا رو بگیری دیگه. وقتی اینا رو بگیری دیگه راحتی. آره ببینی دولت الان خیلی بهتر بیشتر شد. ما آقا میرم ببینم تا کجا دیگه کم میارم. هر چه 200 یا خدا 300 میلیون 400 میلیون ایول 600 میلیون. الان میره تو 1 میلیارد هم میرسم باور کن. بذارین این داره اینو میده انرژی میده. بگیر انرژی رو. بیا سرعت هم بیشتر شد باز با این انرژی که گرفتم. 1 میلیارد. چرا دارم میرم. 1.3 میلیارد. 1.5 میلیارد. آجیر خیلی خوبه. 2 میلیارد بشم فریدم پایین. 2 میلیارد میپرم پایین. فقط مدیون اینم. خوشگله. اوکی 2 میلیارد بپر پایین. ایول نه دادایش دای. اوکی ببین بعدی چی 150 میلیون 930 بعدی 2 میلیارد 930 رو خریدم بنازم. و یه دون تخم دیگه داره 2 بیلیونیه. بذار یه دون دیگه اینو من میزنم. بده اپیکیشو داد بنازم. الان 2 تا اپیکیشو دارم. اوکی الان 2 تا اپیکیشو دارم و بده بریم. سرعتون تمام شد. تا وسط برج رفتم و تا وسط برج میلیاردر میشم برم. عالی. چه 4.5 بیلیارد 5 میلیارد بشم پریدم پایین. دیگه خیلی گوند دارم میرم. 5 میلیارد بپر پایین. یو what the fuck. اوکی این از 5 میلیارد. اوکی بریم بال بعدی رو بخریم. بال بعدی 2 میلیارد رو داره. این بال بعدی 11 این بال نیست که لباسه. که این چند تا بود 2.5 میلیارد. یه دونه میتونم بزنم. یه دونه بزنم. این فکر کنم کمترینش هم از این بیشتر باشه. یه ریر داد. آره دیگه ریرش الان با خیلی خفن باشه که بذارم 1.5 میلیون میده ریلش از اینم خفن تره. چقدر میده الان؟ خب بچه بازی تموم شد. من فوق میلیاردر شدم. بیش از حد میلیاردر شدم. تموم شد دیگه. 5 بیلیارد فقط تا همینجا. یعنی تا همینجا. بعد بالا هم که سرعتش آقا تموم شد جدی بازی. ایول بذار برم یکی دیگه بزنم. پولشو در آوردم بریم یکی دیگه هم بزنیم. ببین یو اینجا یکی دیگه هم بزن. آره دارم پولشو دیگه بزن. پولشو در میاره خودش واقعا. یه ریر دیگه. اوکی یه دونه دیگه هم بزن. یه دونه دیگه هم تازه الان میتونم بزنم. یه ریر دیگه. یه دونه دیگه هم بزن. عیب نداره ریر میده. مهم نیست. عیب نداره ولی الان من به بیس بچینمش همین ریراش فکر کنم الان بیشتر همینو پول بدن. آره دیگه نگاه رو تا همینجاش 500 تموم شد. واقعا تموم شد. برو تا آخر بازی برو. پول بال بعدی رو هم در آوردیم بچه‌ها. 5 میلیارد داریم. بال بعدیش 11 میلیارد بود اگه اشتباه نکنم. آره دیگه پول بال بعدی رو هم در آوردیم. بریم بخریمش که سرعتمون رو بیشتر کنیم. اوکی اینو بخریم. یه دونه هم چیز بزنیم. یه دونه هم از اینا بزنیم.
اوکی بیا اینجا بال بعدی رو بده. 11 میلیارد. بعدیش 85 میلیارده. اوکی این 450 میلیارد میخواد بتونم این تخمه رو بزنم. بزن دوباره ریر داد، خدا لعنتت کنه. بزن زیاد دارم. بزن زیاد داریم، از یه چند تایی بزنم یه پیکی چیزی از روش در بیاد، چون همش درونه برات. اوکی واه این پورتالشو داد. اچه آخریشو گرفتم، بهترینشو گرفتم. بهترینش چقدر میده؟ 19 میلیون بهترینشو گرفتم. بنازم ایول واجی. پول بیلیون شروع شد، دقت کردین؟ از میلیون شروع نشد، بیلیون شروع شد دیگه. اما اول چه بیلیونه ها، یعنی از همون اول از بیلیون برام شروع کرد دیگه، از میلیون شروع نکرد. بازیش بچه خیلی اعتیاد بدی داره. اصلا خمسی چی بود گرفته نمیدونم. بیا 100 میلیون، 11 میلیارد، 120 میلیارد، 130 میلیارد، 150 میلیارد، 172 میلیارد. داداش بیا اینجا کارت دارم، بده من، دست در نکن. اوکی بذار من یه 2 تا دیگه هم از این بزنم. آره بده، شاید دوباره شانسو میگیره چیز خوب داد. بچه من ماچ بهتون من رفتم. من خیلی واجی تو این با کاش من داخل بلاکس فرو دقیقه خوش شانس بودم، اونقدر که داخل این خوش شانسم. واقعا کاش داخل بلاکس فرو دقیقه خوش شانس بودم. بیا یه 19 میلیونه. یه حالا فقط نگاه چه پولی برام میده اینو. آها بیلیون شروع میشه فقط. برو 30 میلیون الان هیچی نشده. تموم شد. تموم میلیاردر شدم من. مولتی میلیاردر شدم من. تموم شد بابا. چی به من ایمان بیاورید. اوکی 530 میلیارد فاکینگ دلار. تا اینجای برج اومدم. تا اینجاش اومدم. الان دقت کردم برج هم خیلی اومدم بالا. اوکی بپر پایین دیگه. آره دیگه بپر پایین، بالا بعدی رو بخرم که سریعتر بتونم بیام بالا. تموم شد آقا، تموم شد. جدی بازی تموم. الان تازه یکی از اونا رو هم باز کنم. اوکی 260 بیلیون دلار. اصلا میگه بیلیون دلار آقا، بیلیون دیگه. اوکی اینو بزن، یه دونه دیگه از اینا بزنیم ببینیم چی میده. یه متیکالشو بدم. خیلی خوش شانسم من بچه، من خیلی خوش شانسم توی بازی. من خیلی خوش شد. 260 میلیون دلار. 260 میلیون دلار. 300 میلیون 500 میلیون 600 میلیون بچه. 1 تریلیون دلار. 1 تریلیون. پشمام. تمومه بازی، تمومه آقا. من چیتس پشمام. من یه چیترم، چطوری تمومش کرد؟ پشمام ریخته. برگرد پایین. میخوام بالا بعدی رو بخرم رو همه رو کم کنم. برگرد پایین کار دارم. میخوام جوری این تاوه رو برم بالا. برگرد پایین بودو. 1 تریلیون دلار. بعدی 7 تریلیون. این چه خوشگل بولش. بابا من میام یه چند تا از بذار شو میخوایم چند تا از این بزنم. این پوش لاکر بگیر الان دیگه. الان این پوشنه رو میگیرم، میایم اینجا چند تا میزنیم. اولیش تازه با 5% لاکی بیشتر. ریر فدا سرش. بعدی 1 2 3 چی داد؟ دوباره ریر بیشرف. پوشن لاک زدم. 1 2 3 بابا خوب پوشن لاک زدم ها. پوشن لاک نزدم پوشن سر بود. آها یه متیکال دیگه شم داد. بنازم آقا. بازی جمعه. چرا دارم میگم؟ فقط پولا رو نگاه کن الان. تا اینجای برج اومدم 1 تریلیون 2 تریلیون الان میشه 3 تریلیون دلار. تمام آقا بازی جمع شد اصلا. این چه مسخره بازی به این نمیگن که بپر پایین. هنوز میخوام اینقدر بخرم از این تا این ایمورتالشو بگیرم. پولا میخوام بزنم. لژندریش هم گرفتم. من خیلی خفنم. اینم یه متیکال دیگه دارم اگه من اکویپتش کنم. 260 میلیون هر کدومش داره میده. 260 میلیون. خیلی پول دارم. سرعت رو فقط شما نگاه کن. سرعت پول رو بردن. 7 میلیارد میخواست بالا بعدی. نه آره 7 میلیارد میخواست. اوکی بیا پول بالا بعدی جور شد. پول بالا بعدی به همین سرعت جور شد. تازه بیشترم جور شد. میرم بالا بعدی رو بخرم. بالا بعدی 34 تریلیون دلاره.
اوکی یه دونه دیگه از این بزن. اگام نوش فوله دیگه، جا برای اگ نداره فکر کنم. الان برای همین این اگا رو مثلا میشه ترکیب کرد یا اینجور موقع جات پر شد بتونی اینا رو همه رو با هم ترکیب کنی بزنی. اوکی بیا یه دونه دیگه بزن. بعد الان گیر داد دیگه. خیلی خال عیب نداره، یه جوری دارم غور میزنم انگار نه. واه این صورت اوکی الان تا ته برج دیگه میتونم برم دیگه. آره تا ته برج بریم و ببینیم تا ته برج بریم چند میلیارد بهمون میده. اوکی تا ته برج 22 میلیارد داد. 5 تا کاپ هم گرفتیم. ایول ببر پایین دیگه. چیه داره؟ آها این پول بیشتر میده. آها نه وین بوست. پشمام وین بوست هم دیگه داریم. خب 25 میلیارد. یک بودی بیار دیگه. یه بار دیگه بزن. اوکی این چیه؟ 34 تریلیارد میخواد بر بعدیش. 34 میلیارد من میگم حالا چی. 34 میلیارد یه بار دیگه برم بالا بیام پایین گرفتم. اوکی اومدیم بالا و حالا میتونم وین بوستر هم بگیرم ببینم وین بوست چیه. این وین بوست فکر کنم وین 2 برابر میده دیگه درسته؟ آره 17 تا شد 10 تا میده. 10 تا وین بوست میده. خوبه عالیه. برم بالا بعدی رو بخرم سریعتر بتونیم وین بوست ها رو بگیریم. ها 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 ها. 40 کی میخواست دیگه 40 کی دارم الان. 34 کی میخواست. ایول بعدی چند کی میخواد؟ بعدی 112 کی میخواد. اوکی حالا من یه بار دیگه میام اینجا اینو بزنیم ببینیم میده. چی شد؟ یه دونه دیگه بزن ببینیم میده. بریم بالا. ها تموم شد. تموم. 30 ثانیه یه برج میریم دیگه. 30 ثانیه کمتر از برج میریم بالا. 18 کی 19 کی 20 کی و تمام رسیدم. به همین سادگی 20 کاپو گرفتن. میتونیم بریم مپ بعدی. بریم بزن بریم. اوکی بزن بریم مپ بعدی. باشه توی یک ساعت تونستم 3 تا مپ عوض کنم. راضی ام واقعا. بازیش خیلی باحال بود. اوکی ده ای و مپ بعدی آنلاک 20 تا میخواد. اوکی دادم. آها اوکی مپ همینه. ایول چه چیزا عجیب غریبی داره. بریم بالا. اوکی طبق معمول که سرعتمون کنده این که 100% ولی پول خیلی داره میده. نگاه همین الان تریلیارد 50 تریلیارد 100 تریلیارد. اوکی اینجوریه دیگه بازیش. اوکی من 100 تریکو ببر پایین ببینم چطوریه تخمه اینجا. آها تخمه اینجا یه دونه 350 تریلیارد داره. یه دونه 25 کوین تریلیون همچین خیلیه. آها نات فلان چرا نمیتونم 350 احمق نوشته روش 350 تا. تو بخوای به 150 تا بگیری. اینو دیدی رفت این نگاه صورتش. اوکی بپریم الان پولشو داریم. پول یه دونه زدن اونو داریم. بال بعدی چند تا بود بگم. پول بال بعدی هم دارم. 112 تریلیون بیا گرفتمش. تمام. بال بعدی. بال بعدی که این شنله. این چرا بال نیست؟ کانسپت بال رو توش. اوکی الان میتونم بگیرم اون تخم بعدی رو. میخوام تخم بعدی رو بگیرم پول بیشتر در بیارم. مهمانی بزن. اپیکش هم داد عالی. من که راضیم. الان مطمئنم اپیکش از این بیشتر. 1.20 بیلیون دلار در ثانیه میده. یعنی نگاه یعنی این دقیقا منظورم هم چیزی بود. چقدر پول دارم من بچه اصلا. اوف اصلا ایول. اینم از تقریبا دیگه یک کوین تریلیون میشه. بیلیارد میشه تا کوین تریلیون و تمام. یک کوین تریلیون گرفتم. حالا بال بعدی رو میتونم بخرم. خیلی جالبه نه؟ خیلی پول دارم. خیلی پول دارم. خیلی قویم. خیلی قویم. بال بعدی رو خریدم. اوکی بریم یه دونه دیگه تخم دیگه بزنیم چی میده. بیا چرا رقصی هم میره. 150 تریلیون یه دونه بزنیم چی میده. الان این مورتال شد. نه یه اپیک دیگه داد. اپیکاش هم خوب. من میگم یه اپیک دیگه داد. اپیکاش 1.2 بیلیون. بچا 1 ساعت شد ولی ما یه دور دیگه اینو میریم بالا تا جایی که بتونم و میپرم. خب اینو پول در میرم. اوکی بچا 3 تقریبا 3 کوین تریلیون در آوردیم
و اینم از بال بعدی هم تازه میتونم بخرم. بله اون 2 کوین تریلیونه، من 3 کوین تریلیون دارم. اوکی بعدیش چی میشه؟ یه دو تا دیگه هم از اینا میتونم بزنم با پولی که گرفتم. یه ریر داد و بعدیش یه ریر دیگه داد که اگه بذارمش به این ترتیب میشه. و همین دیگه 1 ساعت شد بچه. داخل این بازی توی 1 ساعت تونستم اینقدر پیشرفت کنم، اپ سومشو باز کنم و همینجوری دیدین چقدر پول در آوردم. این بالمشکرم تونستم بگیرم و نمره کلی من بی گرافیک بازی، گرافیک خوبی داره برای روبلاکس. این مثلا واقعا گرافیک اوکی و خوبیه. انیمیشن خیلی خاصی نداره، گرافیکش کلی 6 7 از 10. و اینکه گیم پلی بازی تکراری میشه آقا، بعد از شما خودمونیم دیگه، بعد از مثلا 1-2 هفته دیگه براتون تکراری میشه دیگه اون مزه رو نداره. گیم پلی بازی 7 از 10 6 از 10 چون خیلی تکراری میشه چند وقت. برای او به پول خرج کننده و اینا که خودش آیتم رو میده تقریبا 8 از 10 9 از 10. نمره کلی من به این بازی 7 از 10 چون 7 از 10 به نظر من هم واقعا خوبشه هم اوکیه دیگه. البته نه 6 از 10 بچه 6 از 10 چرا میگم؟ چون همونجور که گفتم بازی تکراری میشه دیگه براتون. بعد پلیر آنچنان هم نداره بازی و چیزی هم نداره که مثلا به دوستتون ببین مثلا فرند بوست بهتون میده یا مثلا شما چند وقت در بار میخواین با دوستتون بازی کنین که به دردتون بخواد بخورین فرند بوسته. سر همین دوستان نه بازی همون 6 از 10 براش خوبه. اینم گرفتم بذار باکسرم بزنم و خداحافظی رو بکنیم دیگه. اینم از این اوپن از رو اپیک شروع شد. اپیک ندیم اوکی تمام. یکی دیگه هم دارن دیگه نه. و رفقا مرسی که اینجا ویدیو همراه من بودین. یادتون نره لایک و ساب کنید و تا یه قسمت دیگه خداحافظ. This world shall know. This world shall know. This world shall know. This world shall know.